مخصوص خطاب به جوان ها است. پیر کشید، افگار کشید، قدرت دیگه گناه هم نداره. دزدی کرده نمیتونه، دویده نمیتونه، میقپنش. زینا هم کرده نمیتونه دیگه، تنجه. دروغ هم گفته نمیتونه، شرمنده میشود. دیگر چیز همه عبادتی میکرده که هم وای زانو اوف وای میانم در میکنه، پام در میکنه، سرم در میکنه. برای همین عمر جوانی را فردا روز قیامت در نزد خدا حساباتش علاهیده است. از همه حسابات میتیم در نزد خدا، جوانی را حساباتش علاهیده است. خدا سوال میکنه بنده را، بنده مسئول است که جوانی را به چی گذراندی؟ جوانی تا در چی صرف کردی؟ خشا به حال جوانی که بگه به طاعت عبادت، به محنت حلال، به کسب حلال، به نماز و روزه، به اقامت مسجد، به خدمت کردن مسلمین. خشا به حال جوانی که میخیل جوابت. اما وای بر حال او انسانی که در جوانیش عمل نیک، عمل صالح نکرده باشد، جوانی را به دویدن، به غری و به حرامی و به توفیقی گذراندگی باشد. وای بر حال او جوان که عمر جوانی را در نزد خدا چی جواب میده.